یه تشکرم میخوام بکنم از مهدی، یعنی از مهدی و سهیل. خیلی هم محمد حسین دوستش دارم. از رضا و امیر ایزد و علی زودیاک و محمد افشار و مانی و الیستورینا، فرزادم اینجوری، هادی هایروکس که 20 بار اسمشو آوردی. نمودم تشکرم بکنم. به زیتا که سم اسنو خوش اومدی. هیچ یادم نرفته. سم اسنو گیمر، یوتیوبر و تولید کننده محتواست. کلا که خودمم امروز به استودیو کوزی کورنر اومد تا با هم در مورد فعالیتایی که داره گپ بزنیم. در یهو باز شد، من همینجوری رفتم تو. با تولید محتوا چه چیزی به دست آورده؟ از ترک دیوارم من کانتنت بکشم بیرون. نگاهش به عنوان یک شغل به تولید کردن محتوا چه چیزی؟ تو نمیدونی که تا یوتیوب تا کی هست. از این که جامعه مخاطب زیادی رو داره و اونها توی فضای اجتماعی میشناسنش، چه چیزی رو داره تجربه میکنه؟ آدما چرا به چیزای منفی بیشتر چیزای مثبت حس میکنن، دقت میکنن؟ نگرانی‌هاش چیه؟ ترس‌هاش چیه؟ هیچ وقت شرایط ایران درست نشه. اگه فکر میکنید این موضوعات براتون میتونه جذاب و جالب باشه، با من و سم اسنو همراه باشید. بیشترین چیزی که توی این فعالیتی که داشتی به دست آوردی چی بوده؟ رفیقای خوبی که کنارم دارم. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآور میشم مجموعه زیتاک قراره به ما کمک کنه تا نسل زد و آلفا، بچه‌هایی که اواخر دهه 70، دهه 80 و دهه 90 به دنیا اومدن رو بیشتر و بهتر بشناسیم. کمکمون کنه تا با مشاغل جدید آشناتر بشیم. ما رو به کسانی که ممکنه براشون کمک کننده باشه پیشنهاد بدید. بریم سراغ گفتگو اصلی، ببینیم من و سم اسنو در مورد چه چیزایی صحبت کردیم. چطوری حسام؟ خوبی شما؟ قربان شما. خیلی خوش اومدی. دم گرم کوزی کورنر اومدی. قربان شما عزیزی، مرسی که دعوتم کردید. فدای تو. تا اونجایی که من میدونم در نگاه کلی تو تولید کننده محتوایی. از اون طرف گیم بازی میکنی، محتوا تولید میکنی، به عنوان یه گیمر یه جامعه مخاطب 60-70 هزار نفری برای خودت جمع کردی. از این طرفم برای سرگرمی، توی ژانر سرگرمی یه کانال دیگه‌ای داری که توی 3 ماه نزدیک 20,000 تا سابسکرایبر جمع کرده. به من بگو که چرا اول از همه یوتیوب، چرا گیم؟ اصلا کلا داستان این که این جریان این که این بخواد اتفاق بیفته شروع بشه خیلی یهویی بود همیشه. اصلا نه واقعا، یعنی میدیدم یوتیوب خیلی کم، باز اون موقع هم یوتیوب نگاه میکردم، اون موقع که میخواستم یوتیوب رو شروع کنم و اینا. بعد خیلی من یه پلی استیشن داشتم، فیفا بازی میکردم اون موقع، فیفا 20. اون موقع که یعنی میخواستم شروع کنم فیفا 20 بود. الان FC 25 اومده اسمش هم عوض شده، یه چیزی نزدیک 5 سال پیش. دیگه من یه التیمیت تیم داشتم بازی میکردم، بخشی از فیفا. بعد یه کارت اومده بود، محمد دارامی بود اسم پلیر، دانمارکی بود، تو کوپنهاگن هم فکر کنم بازی میکرد. این اسپیسیش اومده بود، مثلا یه کارتی بود تو میتونستی یه سری چیزا بدی به بازی که اون کارتو بگیری. اون کارتو بررسی کردم، گفتم آقا به نظرم این ارزششو داره که شما یه سری چیزا در اختیار بازی قرار بدی که اینو بگیری. دیگه این شد اولین ویدیو من، یعنی چیزش که هم با شیر فکتوری خود پلی استیشن هم ویدیومو ادیت کردم. یه اولین ویدیو آماده شد و اینا. بعد دیگه حالا چرا رفتی سمت اصلا تولید ویدیو؟ اصلا رندوم، یعنی واقعا نه اون لحظه دارم بهش فکر میکنم، اصلا واقعا نمیدونم چی شد. یعنی انگار یه در یهو باز شد، من همینجوری رفتم تو و خودجوش ترین حالت ممکن بود که من وارد تولید کردن محتواشم، وارد یوتیوب بشم. کسی بود که دنبال می‌کردی مثلا تو اون حوزه خودت؟ اون تا یعنی قبل از اینکه شروع کنم ویدیوهای بچه‌ها رو نگاه می‌کردم. مثلا آریا بود، علی بوروکس بود، خیلی علی بوروکس رو دوست داشتم، مثلا کانتنتش رو ولاگ درست می‌کرد، خیلی نگاه می‌کردم. هنوزم یه سری موقع مثلا میخوام وایب اون موقع رو بگیرم، مثلا میرم ویدیوهای اون موقع رو نگاه میکنم، بعد میگم همین ویدیو انگار همین دیروز بود، الان زده 6 سال پیشه این ویدیو. بعد هیچی نمیدونستم راجع به یوتیوب، واقعا یعنی صفر بودم، یعنی اصلا نمیدونستم باید چی جوری رو چه الگوریتمی کار کنم، واقعا هیچی نمیدونستم. یعنی اون موقع هم که تو ادامه من 8 ماه طول کشید چنلم مانتایز بشه، بخواد درآمد بده. الان خیلی یعنی ساده تر شده، هم
روند ساب گرفتنش، همین که میدونن راهش چه شکلی. اون موقع اصلا مشخص نبود. حتی اون موقع که چنل مانتایز شد بلد نبودم چجوری رو ویدیوم تبلیغ بذارم، چون یه وقتی که چنلت مانتایز میشه یه بخش مانیتیزیشن میاد رو ویدیو، تو میتونی مثلا بگی اینجای ویدیو من برام تبلیغ بذار. حالا یه سریاشو نشون میده یوتیوب، یه سریاشو نشون نمیده به مخاطب. دیگه اصلا نمیدونستم چی به چیه. یه چیزی فکر کنم نزدیک یه هفته مداوم کلا داشتم یه پلیلیست داشت اسکیل وید، آقای امیرعباس اسکیل وید، کلا اون پلیلیست رو میدیدم. اون موقع هم یادمه کلا 20 تا ویدیو بود. الان فکر کنم یه سال پیش اینا رفتم چک کردم بیشتر از 90 تا 100 تا ویدیو شده. یعنی الان دیگه خیلی راحت تر شده. بعد آپدیت میده نسبت به زمان الان که چی کار کنید که راه و روشش بهتر باشه. دیگه هیچ ویدیو امیرعباس اسکیل وید رو نگاه کردم تا یه برهه طولانی کل کارهای ویدیومو خودم میکردم. حالا اون موقع ادیت خیلی خاصی نداشت، صرفا کات و ایراد ویدیو رو بگیرم و حالا تشیه زومی باشه و یه چیزی. تا یه تایم طولانی هم اصلا فیس هم نبود، یعنی کلا فقط صدام بود و تصویر گیم بود. دیگه رفته رفته اومدم جلو. حدوداً فکر کنم الان داره میشه 5 سالی که اون چنل اولیه هست. بعد همه چیز خوب بود تو چنل اول من، یعنی همه چیز تو ایدئال ترین حالت ممکنش بود تا اینکه چیز شد، کشور اتفاقات عجیب افتاد. اصلا اخلاق من نسبت به قبل از اون و بعد از اون خیلی تغییر کرد. کلا شخصیت خودم رو دارم میگم. و چند سالت بود اون موقع؟ اون موقع فکر کنم نزدیک 20 سالگی، نزدیک 20 سالگی، 19، یه چیزی بین 19 و 20. کلا همه چی تغییر. حالا من صرفا ربطش نمیدم به موضوع، کلا آدم سنش که یک مقدار فکر کنم بره بالاتر خیلی دقیق‌تر به مسائل نگاه میکنه. نه تاثیرات اجتماعی خیلی روی شخصیت هم اون هست، همین که خب تو 16 سالگیت به موضوع ساده‌تر نگاه میکنی. یعنی مثلا از کنار یه موضوعی که آقا حالا من مثلا الان این اتفاق افتاده چجوری باهاش برخورد کنم، خب میگه حالا ولش کن. ولی مثلا تو 22 سالگی اینجوری نیست. امکان داره ترک دیوارم مثلا تو بهش نگاه کنی راجبش 5 ساعت فکر کنی، ولی خب تو 16 سالگی اینجوری نیستش. بعد از اون داستان هیچ چیز شبیه قبل از اون اتفاقات نشد. یعنی مثلا من میومدم 1 ماه ویدیو میذاشتم، اصلا الگوریتم رو رعایت نکردم. یعنی مثالش رو میخوام بزنم دیگه. من مثلا یه رفیق و همکاری که خیلی تو این کارم هم کمکم کرده، مهدی پس، ما اون موقعی که من شروع کرده بودم ویدیو میذاشتم، مهدی فکر کنم من 20,000 تا 25,000 تا ساب بودم اگر اشتباه نکنم. حالا امیدوارم اشتباه نگم، دقیقش رو شاید یادم ناد، ولی کلیتی مهدی فکر کنم 12-13,000 تا ساب داشت. یعنی حدوداً یه چیزایی نصف من حدوداً. همیشه به مهدی گفتم تو الان خیلی فکر کنم آره الان مخاطبش مفصل تره. الان دقیقاً برعکس شده. مهدی یه چیزی فکر کنم نزدیک 130-140,000 تا ساب داره، یه چیزی حدود 2 برابر بیشتر از 2 برابر من. حالا این منظورم این نیستش که مثلا بی تفاوت به اتفاقات اطرافش کسی که دیسیپلین داره و انجامش میده. من صرفا دارم خودم میگم خودم حالا میگم دقیقاً فقط اون تاثیرگذار نبود، ولی کلا رعایت نکردم و مثلا 1 ماه کار میکردم 10 تا ویدیو میذاشتم، بعد یه 2 ماه کلا غیبم میزد. این روند تا الان استمرار رو رعایت نمی‌کردی. رو اون چنل فکر کنم 2 سال من کار کردم. بعد از اون 2 سال اون داستانا گذشته دیگه. کلا شاید من مفید 6 ماه کار نکرده باشم رو اون چنل. الانم 4 ماه ویدیو نذاشتم. کلا اومده رو داستان مثلا ولاگ و اونور، یعنی گیم نیست کلا داستان اون یکی چنلم. بعد دوست دارم اون چنلم هم دوباره شروع کنم و اینا، ولی حس میکنم باید مثلا شما توی داستانی اگه علاقه نداشته باشی یه علاقت کمتر بشه. خب نمیتونی 100 تو بذاری. اصلا سوال اینه که چرا گیم؟ دقیقاً من فکر کنم اون موقعی که یعنی اون مرزه رو من یادمه که دیگه من یعنی بچه‌ها دیگه از تو کوچه و فوتبال بازی کردن اکثریتشون یهو رفتن سمت گوشی و لپتاپ و اینا. چون من دقیقاً اون تایمش رو یادمه که اولین بار من گوشی خریدم، گوشی لمسی گرفتم و چون من پسرمون خیلی بازی میکردیم و اینا، میرفتیم بیرون با هم تو کوچه فوتبال و کلا بیرون از خونه بودیم. اون تایمش رو یادمه. بعد دیگه اولین چیزایی هم که بود ما باهاش میتونستیم خودمون رو سرگرم کنیم گیم بود دیگه. بحث سرگرمی بوده برات کلا بعدم که اصلا کرونا شد و دیگه تو خونه هممون موندیم و گیر کردیم.
برای همین ادامه پیدا کرد. جالبه. تو الان جدا از یوتیوب چقدر مخاطب جای دیگه داری؟ روی اینستاگرام هم فعالیت میکنی یا نه؟ اونقدر روی اینستاگرام فعالیت نمیکنم، صرفا مثلا اونم تفننیه، امکان داره مثلا یه 6 ماه هیچ کانتنتی شیر نکنم روی اینستا. الان مثلا تو این ماه 2-3 تا فکر کنم ریلز ما گذاشتیم، همینجوری تفننی بود، ولی صرفا مثلا دقیق روی اینستا کار نمیکنم. خیلی زیاد فضای اینستا رو کلا دوست ندارم. جامعه مخاطبت روی اینستاگرام چقدر اون وقت؟ یه چیزی نزدیک 56,000 تا فکر. یعنی ما میتونیم بگیم که تقریبا دنبال کننده های تو هلوش 150,000 نفرن توی همه پلتفرم. چه حسی داره؟ هم حس خوب داره هم حس بد داره دیگه، یعنی هم میتونی حس خوبش قابل فهمه برام، میتونم حدس بزنم چرا. حس اینکه آدم بدش شناخته شده است و اینا جذابه. مثلا جالبه کلن، یعنی مثلا میری بیرون ما خانواده بیرونی، خب حس باحالیه دیگه. مثلا یکی میاد پدر یه مثلا بچه اومده من گفته پسر من میگه شما گیمرید میتونم باهات، پسر من که شما رو نمیشناسم پسرم باهات یه عکس بگیره دیگه، خیلی کلا حس باحالیه دیگه. این بخشش میفهم. کجاشو میگی؟ که حس بده؟ آره. حس بده اینه که چش یه عده روته دیگه کلا. خب باشه. کمترین خطایی میتونه مثلا یه جوری باشه دیگه. اونم باز به نظرم بستگی به شخصیته داره. یکی هست میگه نه کلا خوبه دیگه، هرچی بیشتر بهتر. یعنی دوم تشنه اون استرس بهت نمیذاره خودت باشی؟ نه کلا که خودمم از یه جایی سعی کردم خودم باشم کلا. خب بشناسن آدمو. نه میگم اوکی میگم، ولی کلا همه چیز، یعنی صرفا این تعداد مخاطب رو نمیگم، کلا تو همه چیز میگم یه سری پوینت مثبت داره، یه سری 100% میگم، ولی پوینت منفیش هم هست. یعنی کلا همیشه به پوینت مثبت داستان تست میکنم، خودم کمتر از پوینت منفی نگاش میکنم. چون بر من جالبه ببینم مثلا مخصوصا آخه نسل‌های جدیدتر، بچه‌های مثلا دهه 80 دهه 90 نسبت به ما فرق داره. ما دهه 60 دهه 50 اوایل دهه 70 یه آدم شناخته شده رو مثلا میدیدیم، به جای اینکه هیجانی بشیم بخوایم بریم باهاش عکس بگیریم، نمیدونم امضا بگیریم و این داستانا، به هم میریختیم. انقدر میزان هیجانمون زیاد بود اصلا نمیدونستیم چیکار کنیم. آره هول میکردیم، نفسمون بند میومد، یعنی یه رفتار دیگه ای از خودمون بروز میدادیم، خودمون رو قایم میکردیم میرفتیم اونور. ولی بچهای مثلا نسل جدید خیلی جالبه، انگار 3 جنسشون فرق کرد. 3%؟ یعنی من بگو من کلا همه چیزو آنالیز میکنم. چجوری هن؟ یه دسته هستن که خیلی محترمانه و اینا، خیلی اون مدلشو خیلی دوستم، خیلی محترمانه اینجوری سربازی میاد. من شما رو دیدم مثلا تو این اینستاگرام یا مثلا تو یوتیوب، بعد میشه باهاتون یه عکس بگیرم. یه دسته دیگه هستن که همینجوری که شما میگه هست، هنوز این مدلی که شما میگی خیلی مثلا به هم میریزه. من بهش میگم من کس خاصی نیستم واقعا، یعنی الان کنترل کن خودتو. یا مثلا میبینم دوستامونو میبینن این ریاکشنشون، یه دم مثلا پرروتوری ان دیگه، مثلا میان و داداش دیدیمت فلان، خیلی آدم فشاری هستی خوشم میاد، یا مثلا خیلی روک شبیه ویدیوهات نیستی الان بیرونیم، مثلا چرا تو خودتی، مثلا اینجوری. 3 دستن دیگه ای. فکر میکنی برای چی دارن دنبالت میکنن؟ فکر کنم اصلی ترینش سرگرمیه دیگه. کانتنتو که حالا کاری ندارم، شاید بیشتر به خاطر اون اجرا کردنه باشه. خودم کلا اجرا کردن رو دوست دارم. الان که تو چنل خودم مثلا دارم صاحب چنلم مثلا میام میگم یه سری کارا قراره تو ویدیو امروز انجام بدیم، این کارو کنیم اون کارو کنیم. تو برنامه مهدی پس تو یوکاپ مهدی مثلا پشت میز نشستیم، مثلا مجری بودیم. فکر کنم بیشتر به خاطر اون مجری بودنه، خودم اونو بیشتر دوست دارم، ولی بقیه فکر کنم شاید به خاطر همین مثلا اکتا و الان که بیشتر میگن به خاطر اینکه مثلا عصبی میشی تو ویدیو، ریاکشن ریج میکنی، مثلا خوشمون میاد. خودت هنوز کسی رو هست که دنبال کنی ویدیوهاشو ببینی؟ خیلی کم یوتیوب میبینم، یعنی الان دیگه چرا؟ نمیدونم. مگه شغلت محسوب نمیشه؟ نه ولی میبینم، نه که یعنی مثلا سرگرمی صرفا نمیرم ویدیو، خیلی کم پیش میاد. مثلا الان آخرین ویدیویی که دیدم، یعنی واقعا یعنی برام هیجان داشت که برم ببینم، ویدیو همین جی مستر بود فکر کنم. از من نمیشناسم. نه همین چیز ویدیو
گیمینگ و جی تی ای و این چیزا تولید میکنه. بعد ویدیوش این بودش که یه بازی گیم ایرانی بود، قدیم ساختش، مثلا سال 91 ساخته شده بود. تایتلش این بود پرگرافیک ترین بازی ایرانی، مثلا چیز اکشن بود و اینا. اونو خیلی دوست داشتم ببینم چیه، ولی کلا مثلا واسه یه آنالیز کردن، واسه اینکه برم ببینم چه خبره بیشتر یوتیوب میبینم، نه اینکه بخوام تفریح کنم وقتمو بگذرونم سرگرمی باشه برام، بیشتر یوتیوب به این چش الان دیگه نگاه نمیکنم. میدونی چی جالبه اصلا برای من؟ با بچهای دهه 80 دهه 90 که میشینم صحبت میکنم متوجه میشن این بخش سرگرمی براشون خیلی اهمیت داره. یعنی حتی اینستاگرام، حتی بیرون رفتناشون، دور هم جمع شدناشون، بازی کردن، یوتیوب نگاه کردن، همه ماجرای سرگرمیه. چیا برای شخص خودت مثلا سرگرم کننده است؟ چیا جالبه قلقلکت میده بری انجامشون بدی؟ چیزی قلقلکم نمیده. یعنی میریم اشتیاق برای کاری نداری؟ نه کلا ما میریم، مثلا زنگ میزنم رندوم، مثلا میگم که بریم بیرون، یعنی میاد فرض ما هیچ پلنی نداریم که کاری کنیم. چی مثلا بهم حال میده کلا الان سرگرمی واقعا اینه، مثلا موزیک گوش کنم و تو تنهایی خودم بخوام مثلا یه دو دست فیفا بزنم، کریر بازی کنم و چیزی که حالا مخاطبای چنل اولم کلا ازم کلا همینه. خودتو مسئول میدونی بهشون؟ مسئول میدونم، ولی واقعا فکر میکنم احترام نذاشتم به مخاطبم توی چنل اولم. از همینه که میگم پوینت منفی داره، چون یه موقعی تو حوصله خودت هم نداری، ذهنت درگیر هزار تا چیزه، بعد این ورم هندل بکنی. الان مثلا واسم این چنل رو هندل کردن خیلی سخته، چنل سرگرمی نسبت به اون یکی. ولی باز اون ور یه ویدیو در هفته ما میدیم، سعی میکنیم بدیم، ولی این ورم میشه کمتر ویدیو داده، ولی خب به اون دیلی بودنه میشناسن گیمو، مثلا اینجوری که تو هر روز ویدیو بدی، ولی بازم حالا مثلا اگر 2-3 روز یه بارم ویدیو بدی، هفته‌ای 2-3 تا ویدیو هم بدی، اوکیه. چون من کامل با این ژانر غریبم، به عنوان یه مخاطب منظورم وقتی بازی کردن یه نفر دیگر رو یک نفر داره میشینه میبینه، چی داره تجربه میکنه؟ چند تا مدل اسم میکنم. یه سری بچه هستن که خودشون بازی نمیکنن، یا مثلا کنسولشون ندارن، یا شرایط بازی کردن رو ندارن، خودشونو میان بازی کردن یه شخص دیگر رو نگاه میکنن که این حس خودشون رو حس میکنن و ارضا کنن. یه عده دیگه هستن واسه اون شخصیت میان، یعنی اون شخصیت رو دوست داره، مثلا نمیدونم اون گیمری که نشسته داره استریم میکنه یا ویدیو گذاشته تو یوتیوب، به خاطر فقط اون شخصیت نگاه میکنه. تو این بخش فکر میکنی دنبال چی هن؟ اون چالشایی که شما میرید انجام میدید و چنل سرگرمی. آره توی چنل سرگرمی منظورمه. اونا هم جالبه دیگه، چون ببین مثلا ما میدونی دنبال چی هم؟ دنبال اینم که بر اساس مثلا اون بازخوردایی که داشتی، کامنتایی که از مخاطبت گرفتی، به من ذهنیت بدی بدونم اونا از تو چی میخوان. من حس می‌کنم ما دلغکیم. نه دلغکم حالا چیز داره، دلغکی یه ذره واژه یه جوریه ولی میگم صرفا سرگرمی ساز. مخاطب بیشتر واسه سرگرمی میاد، یعنی کلا میاد که بخنده، میاد یه کار عجیب غریب ببینه که تو ویدیوت انجام میدی، میاد چیزی که انتظار نداره، یا روند ویدیو داره همینجوری جلو میره تو ذهن تو اینجوری که خب الان میرن تو، مثلا من هادی رو مثال میزنم، بچه خودمون رو بیشتر مثال میزنم. خب هادی مثلا ما یه ویدیو گرفتیم، ویدیو چالشش این بودش که هر کی زودتر به مقصد برسه باید 2 تا تیم 2 نفره بودیم، باید مثلا یه کاری انجام بده، اون تیمو مهمون کنه. و اتفاقی که تو اون ویدیو افتاد، سهیل سلبا افتاد تو دریاچه چیتگر. خب مخاطب این واقعیه، یعنی ما بدون پلن و بدون سناریو. سهیل یه لحظه پاشو گذاشت رو قایق ما، بعد این قایق یهو فاصله گرفت، بعد سهیل افتاد تو آب، مخاطب انتظارشو نداره رخ بده. حالا یه جایی در لحظه تو ذهن خود کسی که داره محتوا رو تولید میکنه، یهو مثلا هادی اینجوری که واقعا در لحظه است، من همیشه هم یه کاری انجام میده باهاش صحبت میکنم، میگم حاجی به نظرم نباید این کارو میکردی، ولی وقتی که برای هادی دوربین روشن میشه، حالا صرفا هم جلو دوربین هادی اینجوری نیست، یهو نمیدونه داره چی کار میکنه. مثلا تو همون ویدیو ما وسط دریاچه بودیم، فکر کنم وسط آب، قایق سهیلینا کنار ما بود، یهو از تو قایق ما خودشو پرت کرد تو قایق اونا. اون قایق خب سنگین میشه، امکان داشت اون قایق یهو چپش وسط اون دریاچه، خیلی داستان میشد واسم. ولی میگم مخاطب دنبال همینه، یه روندی داره میره جلوی، یهو یه اتفاق عجیب غریب میفته و واقعا مخاطب میخنده.
من که خودم ویدیو رو میگیرم مثلا به اون یه موقعی مثلا میخوام حالم خوب شه میشینم اون ویدیو هادی رو نگاه میکنم، اون ویدیو سهیل رو نگاه میکنم، ویدیو بچه‌ها رو نگاه میکنم و به نظرم بیشتر دنبال اینن دیگه. یه جوری بهش نگاه کنم میگم اون دلغکه واژه بدی نیست، ولی میدونی الان پرفورمر دیگه، داره نقشی رو بازی دقیقاً. میکنه. حالا نقشه که بازی میکنه خودش هست یا اون چیزیه که مخاطب ببین میخواد؟ مثلا الان هادی خودشه، سهیل خودشه، اینا رو من این بچه خودمون رو یعنی دیدم که خود شخصیت های اینا رو مخاطب خوشش اومده دوست داره، برای همین دنبالشون میکنه. یه چیزی تو این ها. حالا کانتنت هم مهمه ها. خودتو چجوری فکر میکنی؟ خودت رو فکر میکنی مثلا دوست دارن، ارتباط قلبی دارن، احساس نزدیکی بهت میکنن، به عنوان یه دوست خودشون دارن تو رو میبینن برای همین دنبالت میکنن؟ حسم بیشتر این شکلیه دیگه، حس میکنم بیشتر اون شخصیته. یعنی حالا ولی اگرم کانتنت بد بذاری یقتو میگیرن، اینجوری نیستش که شخصیت مثلا یهو بیا یه ویدیو بذاری که به مذاق مخاطب خوش نیاد، اینجوری که آقا این چیه گذاشتی، یعنی هر چی بذاری هم ازت تعریف نمیکنن. ولی اکثریت به عنوان رفیق به قول شما بهت نگاه میکنن، دوست دارن نگات کنن، دوست دارن اون لحظه‌ای که تو داشتی تجربه میکردی و ببینن چه اتفاقاتی برات افتاده. بر من جالبه، ماها تجربه‌ای که توی سنین شما داشتیم کاملا متفاوت بوده دیگه. درست. یعنی نه اینترنت به این گستردگی بوده، نه شبکه‌های اجتماعی بوده، نه دوستای مجازی مثل شماها داشتیم. برای همین جنس روابطمون یه جور دیگه‌ای بوده. احتمالاً برای شما هم از یه جنس دیگه‌ای باشه. تو دوستیای دنیای واقعی، تو فضای فیزیکیت چه مدلی هن؟ چه مدلی بودن؟ دوستای مدرسه‌ت مثلا اینطوری بودن که بیشتر باهاشون ارتباط عمیق توی مدرسه داشتی، یا همون زمانی هم که توی مدرسه بودی یه سری دوستایی بیرون از مدرسه داشتی توی فضای مجازی که با اونا احساس نزدیکی بیشتر داشتی؟ الان برای بچه‌ها به نظرم بیشتر اینجوری شده که دوست مجازی خیلی دارن، ولی مثلا من خودم متولد 81 ام، اون نسلی که مثلا پلی استیشن 4 رو نمیدونم میرفتن تو پارتی پلی استیشن با هم رفیق پیدا میکردن و بازی میکردن، من دیگه از اولیای همون مثلا این اتفاقات شروع میشد بودم. بعد دیگه هیچی دیگه، من با بچه‌هایی که تو مدرسه بودیم میرفتیم با هم گیم میزدیم مثلا بعد مدرسه اینا. حالا اون موقع یا مثلا جی تی ای آنلاین بود، یه تایم فورتنایت بود دیگه، نمیدونم گیم‌های مختلف، هر گیمی بود میریختیم بازی میکردیم با هم دیگه. که دیگه ما اونجا رندوم یکی از بچه‌ها مثلا دو سه تا بازی‌های تک نفره بیشتر یا گروهی؟ نه گروهی. و اونجا یکی از این بچه‌ها با یه چند تا از این رندوم توی گیم آنلاین با یه سری بچه‌های دیگه آشنا شد دیگه، مثلا اونا میتونستن مثلا با اونا رفیق مجازی ما شدن به خاطر پلی استیشنه بود. کلا پلی استیشن زندگی یه منم موضوع مشترکی وجود داشته که شما رو به هم نزدیکتر میکرده. کلا فکر کنم پلی استیشن همه چی چیده، یعنی رفاقت‌ها رو چیده، یوتیوب شروع کردن همو چیده، شرکت سونی کلا زندگی من. خب اون وقت الان مثلا مخاطب تو رو میبینه و اینا، جدا از اون رفتاره که عکس بگیره و اینا، تا حالا شده با یکی از مخاطبات بشینی گپ بزنی بعد اون بهت بگه چی رو دوست داره، یا حتی بهت بگه که چی کار کن این مدلی ویدیو بساز؟ از این تجربیات داشتی؟ توی اینستاگرام یا مثلا جای دیگه بوده که به مسیج بدن، ولی صرفا کسی که بیرون حالا شبکه اجتماعی میبینم در حد اینه که مثلا یه سلام علیکم و اگر میخواد راجع ویدیو بگی داش چرا ویدیو نمیگیری، این بگیر، در این حد. مثلا نمیان صحبت کنن بخواد اینجوری باشه. ازت چی میخوان؟ یعنی کلا مثلا از اون چنل اولو میخوان، یعنی اون چنلی که 4 ماه توش ویدیو نذاشتم میگن اون، چون منو به اون شناختن، یعنی من مخاطب حق میدم. الانم خیلیا تو این چنل اصلا نمیدونستن سمسونی هست اومدن شناختن، من اینوره کامیونیتی جدا اصلا درست کردم، اون کامیونیتی اونورم ضربه خیلی بهش وارد شده، ولی حس درونیم اینه که یه تایم اوکی بشه که مطمئن باشم که آقا بیام نمیرم. واقعا جدی میگم، تایمی که مثلا ما میخوایم ویدیو سرگرمی بگیریم یه روز 2 روزمون در هفته درگیر میشه و ولی مثلا برای اون چنل دیلیه، تو بعد مثلا من یه روزه که اصلا نمیتونم تو دوربین نگاه کنم، واقعا جدی میگم، مثلا دوربین که روشن میشه میخوام اصلا خاموش کنم، تو اون چنل باید بگیری، بعد خیرتو میگیرن مثلا اینجوری که حالت خوب نباشه من اینجوری داداش این ویدیو کم انرژی بودی یا بعد این خیلی میره رو اعصاب. چرا مثلا یه مخاطب داره میاد این حرفو میزنه؟ خب منم آدمم، نمیتونی یه روز بشینی کل محتوای هفته تو پر کنی؟ خیلی سخت میشه.
حالا میگم اینور سختی سرگرمی چیه؟ مثلا حمل و نقلشه، یه چیز مهمش. کلا که تهران ترافیکه، مثلا ما بخوایم یه ویدیو بگیریم فکر کنم 5 ساعتشو تو ترافیکیم، اگه از صبح شروع کنیم 3-4 ساعت 5 ساعت تو ترافیک. و اینکه هی میریم اینور اونور، هی شخصیت‌های مختلفو تو باید باشون ملاقات کنی، باید هندلشون کنی. یه شخصیت اصلا با تو جور در نمیاد، ولی تو به خاطر کارت باید باش کنار بیای. مثلا ادب نداره، تو داری میری یه جا ویدیو بگیری بهت بی احترامی میکنه، ولی تو به خاطر کارت، خاطر اینکه اون تیکه ویدیو تو بگیری، باید بگی آقا اوکیه، مثلا این برخوردو بکنی. ولی یه روزه 2 روزه. ولی اینور مثلا هر ویدیویی که ما اینور میگیریم 2-3 ساعت طول میکشه. بعد ویدیو واقعا آدم میفته. 2 تا ویدیو تو یه روز بگیری، واقعا مثلا من یهو میرفتم واسه خودم. ولی میگم آدم با آدم تفاوت داره. من دیدم مثلا میگم بچه‌ای هستن که روزی 3 تا ویدیو هم پشت میزی میگیرن، شاید حتی بیشتر. این فشاری که داره بهت میاره چه جنسه؟ داری میگی که مثلا فیزیکی روانی تو رو خسته میکنه، آیا فشار دیگه ای هم روت میذاره؟ نه همیناست. مثلا استرس بهت زیاد کنه، اضافه کنه، یا چه میدونم ازت هی میخواد انرژی داشته باشی، هی الکی شروع کنی انرژی بیش از حد نشون بدی؟ داستان حالا چند سرگرمی همینه. اونجا انرژی بیش از حد الکی نشون نمیدم، اونجا خودمم، اونجا در لحظه. چون معمولا وقتی که کنار رفیقامم دوربینه روشن میشه بیرون خونم، خیلی حالم بهتره. حالا اونجا هم پیش میاد به روم فشار باشه، به خاطر اینکه آقا تو ترافیک بودی اعصابت خورده، نمیدونم خیلی اتفاقای مختلف دیگه هم کنارش میاد. ولی میگم این چهر اوله رو دوست دارم دوباره شروعش کنم، ولی نه که سفت و سخت. دوستان به خاطر دلی خودم مخاطب بیام 2 تا ویدیو در هفته مثلا بذار، به چش درآمدزایی هم اصلا نگاش نکنم، چون واسه من خرجی نداره ویدیو گیمینگ گذاشتن. یه فیفایی که سالیانه مثلا میخرم، خرجش الان نهایتا میخواد هزینه مثلا تامنیل آرتیست و ادیتور ویدیو باشه دیگه. ولی دوست دارم که دوباره شروعش کنم. یه شخصی الان هست ویدیو گیمینگ درست میکنه، بله. خیلیای دیگه میان ولی مثل اون یه نفر نمیشن. توی داستان کریر فیفا هم حس میکنم خودم اینجوریم. تعریف از خودم نمیخوام اونقدر بکنم، ولی کلا مثلا کانتنت های خارجی که آوردم، مثلا تو اون موقعی که ویدیو درست میکردم، ویدیوهای فیفا درست میکردم، کلا ویدیوهای فیفایی حس میکنم حالا درست میکردن، نمیخوام بگم درست نمیکردن. مثلا اون تایمی که من کار میکردم یه چنل بود به اسم اون اسکواد که من خیلی دوست داشتمشون، ویدیوهاشون هم دنبال میکردم. موقع میگفتم آقا بیاید مثلا اگه دوست داشتید با هم کلاب بدیم، که هیچ وقت هم نشد. 3 نفر بودن فکر کنم، هر 3 تاشون هم زنگ گرفتن رفتن سر خونه زندگیش. بعد اون موقع اونا کریر ویدیو درست میکردن میذاشتن، ولی خیلی سطحی بود. مثلا در حد اینکه آقا ما این تیمو برداشتیم، حالا کریر نمیدونم شما میدونید نه نمیدونم. کریر یه بخشی تو فیفا شما یه تیمو انتخاب میکنی، ولی بودجه بهت میده آفلاینه. مثل اینکه من الان شدم مثلا سرمربی رئال مادرید، میتونم امباپه رو بفروشم، مثلا برم از بارسا یامالو باشگاهداری میکنی، خرید و فروش بازیکن و خیلی‌ها بودن بعد میساختن. مسابقات هم بازی میکردی؟ آره گیم پلی داره دیگه، نمیدونم خرید و فروش داره، میتونی بازیکناتو تمرین بدی، میتونی آکادمی نوجوانان داشته باشی، خیلی چیزا داره. بعد اون تایمی که من اومدم سعی کردم کانتنت خارجی‌ها رو بیارم، توی سریاش هم تفاوت ایجاد کردم، یعنی ایده ها رو گرفتم ولی اسکریپتی همونو پیاده نکردم، هم اکت خودم رو بهش اضافه کردم، یه سری چیزا رو کم و زیاد کردم توش که خیلی باحال شد. مثلا اون موقع کسی این کارو نمی‌کرد. کلا سعی کردم کانتنت‌های باحال بیارم، اون اکت کنارش باشه، یه حس داستان توری تو ویدیوهام ایجاد کردم. وقتی من سرمربی تیمم مثلا با 2 تا بازیکن مشکل دارم، حالا اینا واقعاً برنامه نویسی نمی‌کردم، مثلا بیام بنویسم که آقا اینو من باید امروز تو این ویدیو میگم. در لحظه بود میرفتم تو تیمم میباخت، به یه بازیکن گیر میدادم. مثلا مخاطبایی که منو میشناسن، پلیر هست به اسم متیکش و مثلا اودگارد، به اونا گیر میدادم، داستان درست می‌کردم. اول ویدیوام میومدم میگفتم فلان بازیکن با فلان سرمربی، سعی می‌کردم استوری لاین توریش کنم ویدیومو. یکی از دلایلش به نظرم اینه که بچه‌ها هنوز دنبالشن. حالا بازم میگم کانتنت، تو فکر می‌کنی تو اون بخش مثلا کانال گیمینگت یکی از ویژگی هایی که باعث شد تو دیده بشی این بود که قصه پردازی داشتی پشت کانتنتی که داشتی تولید می‌کردی؟ خودم و اون قصه پردازی به نظرم مهمترین چیز بود، چون خیلی اومدن اکت خوبی ندارن، اکتی که مثلا اجرایی بکنن که با مخاطب حس نزدیکی برقرار بشه. ببین تو داری میگی که یکی از ویژگی‌هایی که
توی کانال گیمینگت مهم بود که مخاطب رو درگیر تو کرد این بود که استوری لاین داشتی، قصه پردازی میکردی توی اجرای خودت و توی بازی کردنه. دیگه فکر میکنی چه ویژگیایی داشتی؟ ایده ها هم بود. مثلا یه بار فکر کنم اینو اگر اشتباه نکنم نساخته بودم، مثلا بزرگترین توپش اگر اشتباه نکنم ساخته بودن. مثلا من اومدم توپ پینگ پونگ یا توپ تنیسش رو درست کردم. این ایدهش این بودش که یه گیم پلی داشتیم با این توپ، اصلا معلوم نبود، خیلی کوچولو بود. این ایده های نو رو آورده بودی توی هم فضای بازی که هزاران نفر ممکن بود داشتن در موردش محتوا تولید میکردن، برای همین برجسته شدی توی کامیونیتی خودت. یه همچین چیزی. حالا چیزهای مختلف دیگه هم تاثیر داشته. چیا؟ خب بگو. آره مثلا من دوست دارم بدونم مخاطب آره چی براش جذاب بوده توی تو که اومده دنبال کرده. اون موقع که شروع کردم گفتم 8 ماه که تا مانتایز بشم و به 1000 تا ساب برسم. یعنی 8 ماه من حدودا هفته فکر کنم 3 تا 2 تا ویدیو 2 تا یا 3 تا ویدیو میذاشتم. فعالا بودی په. دبیرستانم تموم شده بود، بعد کار میکردم، پاره وقت طوری بود. چند ماه گذشته بود دیگه، مثلا من 3 ماه 4 ماه گذشته بود از این که دیگه مدرسه تموم شده بود، دبیرستان تموم شده بود و اینا، من خونه بودم ویدیو درست. بعد بابام یه چیز مثلا اینجوری بود که دیگه این داده چیکار میکنه. گفتم بابا یه مهلتی به من بده، من به تو اثبات میکنم که آقا این کار چجوریه، مثلا یه درآمدی من ازش کسب. مانتایز نشده بود؟ نه نشده بود. اولین ماهی که مانتایز شد چنلم 800,000 تومان برای من پول اومد. بعد چرا 800,000 تومان بود؟ چون 3 ماه آخر میلادی بود، آر پی ام بالا بود شده بود تازه 800,000. بعد بابام تو ماشین نشسته بودم، یه نگاه بهم که بابام خیلی مظلومه، یعنی هیچ وقت اینا نیستش که مثلا بخواد اجبارت کنه توی موضوعی، نصیحتت میکنه ولی هیچ وقت مثلا زورت نمیکنه توی داستانی. پدر مادر مهربونا که میخوان حرفشونو بزنن، حس میکنم اینجوریه. پسرم به نظرم در کنار این کارت به نظرم برو یه کار دیگه هم بکن. حالا من تو این تایم از اون کارگاه اومده بودم بیرون، چون نمیرسیدم ویدیومو بگیرم و ادیت کنم، میرسیدم خونه واقعا خسته بودم که به بابا گفتم بابا یه ذره مثلا اوکی منتظر بمون و اینا. که بعد بابام هم دید مثلا این روند صعودی درآمده رو، رفتم جلوتر. نمیدونم این چقدر تایمش گذشته ولی من از 1000 تا ساب رسیده بودم به 5-6 کی ساب. پس زمینه راجع به این موضوع بدم، مامان من با مادر آریا کوکسر دوستی صمیمی با هم داشت. اصلا قبل از این داستانای یوتیوبو که بخواد شروع بشه، خیلی قبل، من خیلی بچه بودم، رفت آمد داشتن با هم. حالا من باز خیلی کمتر مثلا میرفتم خونه آریا، اینا خیلی کمتر. بعد دیگه این سبب شد که من برم ترکیه با مامانم. رفتیم پیش آریا، اینا چنلام با آریا نشون دادم، اوکی شد. آریا اون تایم یادم خیلی تایم شلوغی بود واسه آریا. داین لایت 2 اومده بود، بعد فرشادم از سوئد اومده بود و چند تا موضوع دیگه هم خیلی درگیری داشت و قرار بود با هم دیگه 2 تا ویدیو بگیریم ولی نشد دومیه رو بگیریم. آریا ولی اومد تو ولاگ ترکیه من که خیلی هم ولاگ ترکیم باحال شد، برای اون موقع خیلی چیز جذاب بود. یادمه تو یه هفته مثلا از 6 کی شدم 10-11 کی، یعنی 4-5 کی ساب گرفتم. آره خیلی تأثیر داشت این اتفاقه. ولی حالا اصلا قبل از این داستانه یه سری ویدیو هم درست کرده بودم، داشت یعنی میشه گفت اون تایم بالای چنل من بود. مثلا یه ویدیو درست کرده بودم تو همون تایمی که داشت ویدیو ولاگ مثلا 70 کی 80 کی همینجوری میرفت بالاتر، اونم داشت میرفت. یعنی 2 تا ویدیو خوب توی بازه کوتاه من تو چنلم گذاشتم. توی ویدیو ترکیه هم با آریا به من گفت این ویدیو مثلا 3 کی بخوره ما با هم دوباره مثلا اون ویدیویی که می‌خواستیم بگیریم و مثلا با هم فیفا بازی کنیم و میگیریم. الان اون داستان 3 سال گذشته. من از روی خجالت به آریا هیچ وقت پیام ندادم که اون ویدیو رو با هم بگیریم. دوست نداشتم مثلا شاید راحت نباشه که حالا بعد از گذشتن اون همه مدت بخواد این کارو بکنه. کلاً هم یه پیام بهش دادم از بعد، حالا براش مثلا اینستا ریپلای و اینا میزدم، ولی توی واتساپ بهش پیام دادم گفتم خیلی مرسی که باعث شدی که من پیشرفت کنم و یه عده جمعیت عظیمی منو ببینن، تو دید قرار بگیرم، چنلمو بیان ببینن یکی هست مثلا 100 تا ویدیو گذاشته محتواش اینه. و جوابم هم داد، مثلا گفتش که کاری نکردم و اینا. خیلی آدم متواضعی آریا کلا، یعنی همچین وایبی به من میدن. کلا خودش و خانواده‌اش خیلی آدمای مهربونی هن. هم پارسا هم آریا هم مادرشون کلا خیلی انرژی مثبت بودن. این اتفاق افتاد دیگه، بعد دیگه
اینجا دیگه خیلی اوکی بود، یعنی اتفاقای خیلی خوبی افتاد. اومدیم تا رسید به اون داستانا دیگه. من فکر کنم 20 الان درآمدت چقدره؟ اگه دوست نداری هم میتونی نگی ها. حدود بگو. میشه نگم کلا. آره میتونی کلا نگی. آره کلا خوب هست؟ خوب هست. میشه به عنوان شغل بهش نگاه آره کرد؟ میشه به عنوان شغل بهش نگاه کرد، ولی کمه. حس میکنم واسه من کمه، چون میگم هزینه ها خیلی عجیب غریبه، مثلا 10 جا هزینه متفاوت داره آدم، ولی خوبه، یعنی یه چیزی تاش میمونه. اینجوری تو نیست اگر که خودت رو بخوای بیای با همسن و سالای خودت دارن کارهای دیگه انجام میدن مقایسه کنی، الان از این مسیر شغلی راضی هستی یا نیستی؟ مسیر شغلی منطقا نسبت به درآمدی که الان مثلا از دلار انقدر بالاست، من اصلا بگم ناراضی ام، مثلا کفر نعمته بخوام همچین حرفی بزنم اسم میکنم. ولی خب خودم هم نمیتونم با اون بچه‌ها مقایسه کنم، اون خیلی شرایط بچه‌ها سخت تره. همسن و سالای من که اصلا تو مدیا کار نمیکنن اسم میکنم اصلا خیلی روشون فشار، چون مثلا با درآمد فکر کنم 10-12 تومن فکر نکنم واقعا بشه کاری کرد. 2 دست الان میری لباس میخری 5 تومن میشه. میدونی چرا اینو میپرسم حسام؟ چون یکی از عللی که من زیتاکو رو انداختم که بشینم با بچهای نسل جدید در مورد شغلاشون و این مسائل صحبت کنم اینه که وقتی میشینی پای صحبت بچهای جوون دهه 80 ها دهه 90 ها میگن ما مثلا دوست داریم یوتیوبر بشیم، گیمر بشیم، استریمر بشیم. اینا میشه مشاغل جدی که 5 سال دیگه ترند روزه. حتی نمیگم الان، میگم 5 سال دیگه. خب دوست دارم در مورد این که به عنوان یه شغلم اگه بخوایم بهش نگاه کنیم چه چیزهایی سر راه هست با هم گپ بزنیم. یکی از اساسی ترین چیزها اینه که آقا با توجه به زمانی که میذاری، انرژی که میذاری، درآمده مکفی هست یا نه؟ درست. به نظر تو حالا درآمدی که داری با توجه من راجع به شخص خودم گفتم در مورد شخص خودت بگو. به منم نظر در من مورد بقیه کلیتی نمی‌خوام باید بگم. هر کی تو زندگیش یه موقعیتی داره. مثلا میگم تو موقعیت من اتفاقا پولم میمونه، ولی مثلا من الان دارم صرفا میگم باید بیشتر باشه که بتونه برای من اون که زندگی باید راحت باشه. تر. هممون باید نه تلاش ولی نه کنیم. اوکی، خیلی کافیه به نظر من. واقعا میتونم بگم شغل خیلی خوبیه، یعنی خب راحت. خودت تو الان به عنوان اینکه مثلا 5 سال دیگه 10 سال دیگه یه شغلی داشته باشی بهش میتونی نگاه کنی یا نه؟ خیلی سخته. چرا؟ چیش؟ یعنی مثلا اشتباه هست این حرف، ولی خیلی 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 توی دید باشم و خیلی دوست ندارم. روز اولی که وارد این داستان شدم اصلا به این موضوع فکر نکردم راستیتش. کلا خیلی ترس بهت میده؟ ترس نمیده، احساس ناراحتی، یعنی انگار راحت نیستم. ولی خب کجا راحت نیستی؟ توی فضای اجتماعی راحت نیستی؟ توی خیابون راحت آره نیستی؟ مثلا اونجا میشناسن. توی جمع دوستات راحت نه. نیستی؟ چیز داره، وایب داره. وایبم که خوب باشه 100 نفرم منو بشناسن من واقعا استقبال میکنم، ولی موقعی که وایبم نباشه، مثلا یه جای شلوغ میریم بچه‌ها میگم نه. تو زندگی شخصیت رو تحت شعاع قرار میده. درست میگم؟ آره. نگرانی اون پرایوسی خودت دیگه. چون حالا یه مثال زدی مثلا در کنار خانواده میرن بیرون میان، خیلی حس خوبی رو داری تجربه میکنی وقتی که وایبت خوب باشه. آفری. ولی اگه مثلا اون ولی روز دوست نداشته باشی کسی بیاد مثلا مزاحم خانوادت بشه، این برات تبدیل میشه به یه چیز خیلی بد و ناجور. نه حالا صرفا این نیستش، این یکیشه، این خیلی به نظرم این 10% میگم شاید. پس چی؟ الان کلیتش اینه به نظر من. اول از این که درگیری فکری راجع به کار هست. بیوت میشه 100 کی مثلا باید بچسبونی پشتش 1000 تا آزمایش بکنی، مثلا آزمون و خطا کنی که یه پاتو یه جا غلط بذاری. به نظر من یهو امکان داره 100 کیت بشه 20 کی تو طولانی مدت. مگه اینکه کار خیلی عجیب غریب بکنی که مثلا از همه جا بگن طرفو چیز کنید که یهو بشی از 100 کی 20 کی مثلا. ولی اگه روند درستی نداشته باشی توی طولانی مدت سقوطه داستان در واقع تولید محتوا. میگی اگر در طولانی مدت تکراری بشی، به علاوه اون این فشار فکری میاد سراغت، به همه چیز فکر میکنی، مخصوصا اگه آدمی باشی که اوورتینک بکنی. من همچین شخصیم و این اذیت هم میکنه. میشینم به این فکر میکنم که آقا من الان باید این کارو کنم، عقبم. یوتیوب یه چیز دیگه هم داره، خیلی باید اجتماعی باشی.
تو شرایط الان. حالا مگه اینکه ویدیو گیم درست کنی تنها باشی، ولی باز اونم نیازمند این داستانا هست. هر شغلی سختی خودش داره. شاید الان من توی اینجا نشستم دارم این حرفو میزنم، ولی مثلا من خودم چیزی که همیشه دوست داشتم این بودش که لباس فروشی را بندازم. اون مثلا برام جذابه. یعنی داری اینطوری میگی که درآمدی که از یوتیوب داره به دست میاد، اون امنیت شغلی که آرامش خاطر به آدم اینم بده رو اصلا نداره. این موضوع صحبت نکردم. این که تو نمیدونی که تا یوتیوب تا کی هست. آها نه این که اصلا تا کی هست و اینا نمیگم. این که تو داری میگی که یه ماه ممکنه 100 کی مثلا ویو داشته باشی، انقدر درآمد داشته باشی، یه ماه ممکنه نصف اون درآمد داشته باشی. شغلای دیگه هم البته هستش این موضوع، بالا به جز شغلایی که حقوق ثابت داره. میگم مثلا لباس فروشی هم همین امکان داره 2 ماه بازار خیلی بد باشه، ولی کلیتی آره هم این موضوع هست، تو نمیتونی روش حساب بکنی. موضوع دوم این امنیت شغلی نداری. مثلا الان بحث رفع فیلتره هست. مثلا اگه 1% رفع فیلتر بشه، حالا چیزی که من متوجه شدم آر پی ام ویدیو خیلی میاد پایین. مثلا اگر الان یکی داره 50 میلیون درآمد داره میشه 10 میلیون. بعد واسه ویدیوهاش کسی که 50 میلیون درآمد داره، حالا بچگی دارن تو حوزه سرگرمی کار میکنن، ما الان بچه‌ای داریم که بالای مثلا 300 400 میلیون تو 2 ماه اخیر واسه ویدیوهاشون خرج کردن. و وقتی که 300 400 میلیون تو خرج کردی واسه ویدیوت، بعد یهو یوتیوب رفع فیلترش، خب مثل قبل نمیتونی کانتنت خوب درست کنی. یعنی داری میگی کیفیت تولیدم میاد پایین. کیفیت تولیدم میاد پایین، امنیت شغلی نداره. حالا ولی طولانی مدت نگاش میکنم و میگم ولی شاید نظرم عوض بشه. شاید 5 سال بعد خدافزی کنم مثلا از مدیا، آقا من رفتم برم یه کار دیگه انجام بدم. حالا اصلا مشخص نیست کارش میتونه چی باشه، ولی یه موضوع دیگه هم که حالا اینو بگم مخاطب شاید درک بکنه. یه مقدار اضطراب اجتماعی دارم. توی جمعی که قرار میگیرم تعداد خیلی زیاده، یه حس ناامنی بهم دست میده. دوست دارم در اون لحظه، در همون لحظه تنهاشم. خیلی شده مثلا ما فرزاد بیرون بودیم، یهو به فرزاد گفتم آجی بریم خونه. مثلا بریم خونه، من میخوام فقط برم تو غار خودم تو اتاقم 1 ساعت چراغم خاموش کنم، درو ببندم، ساکت هیچ کاری نکنم. یه موقعی هست مودیم، یه موقعی هست درونگرام، یه موقعی هست برونگرام. بعد در لحظه عوض میشه. امکان داره 1 ساعت درونگرا باشم، یهو 2 ساعت بعد دوباره زنگ بزنم به فلان رفیقم آقا بچینیم بریم مثلا بیرون امشب. یه همچین مدلیه دیگه. الان جنس ارتباطات اجتماعی چه مدلیه؟ یعنی مثلا فقط با اکیپ دوستای خودتون بیشتر رفت آمد داری؟ کلا از رفیقای قدیمی 2 نفر موندن، یکی امیر حسینه، یکی امیر محمده. کلا از داستان دبستان و راهنمایی دبیرستان، یعنی از قدیم کلا این 2 نفر موندن. الان بیشتر جامعه یعنی اون ارتباطات هم با فرزاد تو چنل خودم ویدیو درست میکنیم. بچه‌ای که حالا الان منو بشناسن و این ویدیو رو ببینن، چنل دیده باشن میدونن دیگه. استودیو هست، رضا آینه، علی زودیاک، امیر ایزد، فرنود، بچه‌ای دیگه که تو استودیو هستن. ارتباطات هم با اوناست دیگه. همین، یعنی به این 3 تا چیزی که گفتم تقسیم میشه. یعنی بیشتر با کلا با همکارات هستن ارتباط داری. یه تایم مثلا من ماهی 1 بار یا 2 ماه یه بار مثلا یهو با رفیق مثلا دبستانم، مثلا رفیق راهنمایی دبیرستانم که همین 2 نفری که اسمشو آوردم، میرم یه شب بیرون مثلا رندوم. خیلی رندوم هم اتفاقا. یعنی کاملا تمرکزت رو کاره. تمرکزم رو کار نیست. همکارام دیگه شدن جزوی از رفیقام، چون رفیقام همکارام هم نمیشه گفت تمرکزم رو کاره، ولی سعیم همیشه کردم تمرکزم رو کار باشه. الان که درآمدت نسبت به اون 4 سال پیش 5 سال پیش که گفتی توی شروع مثلا مایه‌اش 3000 تومان بود، متفاوت شده، جدی‌تر شدی، خروجی بهتر داری، شناخته تر شدی، برخورد خانواده، پدرت که مثال زدی، تفاوتی درش ایجاد شده یا هنوز فشار دارن بهت میارن؟ اون اولم فشار نمیآوردن، صرفا نگران بودن که آیا این کار نگرانی هست. مثلا مامان من امکان داره بگه که امنیت شغلی نداره، پسرم کار کن، اینا هست، ولی هیچ موقع فشار نذاشتن که آقا این کار خوب نیست. مثلا یه تایم من می‌خواستم خونه بگیرم جداشم که کارام رو روال بیفته، رفتم اینجوری سقوطی شد همه چی. مثلا می‌خواستم بره بالا یا سقوطی شد همه چی. کلا هر برنامه‌ای که می‌ریزیم برعکسش پیش میاد. نمیدونم چرا تو زندگی من این شکل. شانسه. اونجا هر حرفی زدم واقعا درست بود. یعنی من هر موقع مامانم راجع به هر آدمی
هر موضوعی حرفی میزنه بهش میرسم، ولی دعوا رو همیشه داریم. مثلا بهش میگم میخوام این کارو انجام بدم تا پس فردا، دعوا میکنیم با هم، مثلا سر هم داد میزنیم، داد نه حالا دعوای چیز باشه، مثلا میگم مادر من بابا باید این کارو بکنیم، مامانم میگه نه مثلا به نظرم اشتباه، تو قدیم بهت گفتم اینجوریه. اینجوری با هم صحبت میکنه و به نتیجه حالا تاش میرسیم. همیشه من 2 دقیقه بعد میرم معذرت خواهی میکنم، یعنی شخصیتم اینجوری. یه تایم شراکت میخواستم با یه آقایی راه انداختم، مامانم من بهم گفت اشتباهه به نظر من. اون موقع بهم گفت این پولی که الان داری برو ماشین صفر بخر، 206 صفر برو بخر. گفتم نمیخواد. من اون موقع کلم داغ بود که باید پول بیشتری در بیارم. الان من یه پولی جمع کردم، به نظر من حرف مامانم اون موقع درست ترین حالت ممکن بود. رفتم اینترنت ها قطع شد، کسب و کارو با کله خورد زمین، پولم کاملا نابود شد. حالا نابودم نشد، اون پول همونقدر ارزشش اومد پایین، یعنی 200 و خورده میلیون بود، بعد 206 صفر 3 ماه بعد 4 ماه بعد شده بود 600 میلیون اون موقع. بعد اونجا به حرفش رسیدم، تو ارتباطم با آدمای مختلف، بهم گفت مثلا فلانی به نظرم آدم درستی نیست، نیازی نیست انقدر باهاش در ارتباط باشی. من گفتم نه، همون آدم بهم ضربه رو میزنه، یعنی زده. تو ادامه راه به حرف مامانم رسیدم، بهم گفت به نظرم اشتباه خونه 120 متری اجاره بکنی، نیاز نیست واسه یه نفر این کار رو انجام بدی. گفتم نه، من دوست دارم خونه 120 متری داشته باشم. گرفتم، پشیمون شدم که چرا این کار کردم. به نظرم خونه 60 متری کافی بود واسه من یه نفر، واسه اینکه میخوام ویدیو درست کنم یا اصلا دوستامو جمع کنم با هم بگیم بخندیم وقت بگذرونیم. خونه 60 متری هم کافی بود و نیاز نبود مثلا ان تومن ماهیانه پول اجاره خونه بدم. به همه این حرفا رسیدم. همیشه درست ترینا رو داشته، حالا شاید هم یه جای اشتباه باشه ولی 90% بیشتر حرف خانواده درست. تا اینجای صحبتمون من متوجه شدم جنس کاری که داری انجام میدی، یکی از دید تو استمرار اهمیت داره برای اینکه توش بتونی رشد کنی، پیشرفت کنی. تو قدم بعدی مسئله اینه که خودت باشی، سعی نکنی اونجور که مخاطب میگه دائم انرژی داشته باشی، یعنی اون ریتمی که واقعیه رو دنبال کنی. به نظرم حالا حتما ویدیو انرژی هم نداشته باشی بده، تایمی که انرژی داری ویدیو هر بگی. چون من یادم سنم خیلی پایین بود، رفتم خندوانه، اونجا رامبو جوانی حرف باحال زد. موقعی که میخواست ضبط بشه مردم خسته شده بودن، گرم بود، نمیدونم همه تو هم چپیده بودن، مثلا نشسته بودن اونجا، هی کات میخورد تا مثلا چیز بعدی بیاد. یه جا اومد خیلی هم خسته بود خودش، مثلا ساعت 9-10 شب گفتش که مردم الان نمیدونن ما 6 ساعت اینجا ضبط داشتیم، دارن تو خونه یه برنامه 1 ساعته رو میبینن، میخوان حالشون خوب باشه. پس 100تون رو بذارید، منم 100مو میذارم، اجرامو میکنم، شما هم میگم مثلا ایران بگید ایران، دست میزنم با هم همراهی کنید. اینم همین حرفه. مخاطبه موقع شامش اومده ویدیو تو رو ببینه، دوست نداره انرژی منفی بگیره، حالش بچه، چون تو اومده فراموش کنه، چون تو بقیه جاها حالش خوب نیست. تو شاید مثلا مدرسه حالش خوب نباشه، وضعیت دلار رو میبینه حالش خوب نباشه، چیزی که بر هدف گذاری کرده 1 سال پیش الان بخواد بخره پلی استیشن رو بخره نتونسته. تو عرض 2 ماه پلی استیشن مثلا 15 میلیون 20 میلیون اومده رو قیمتش. خب دیگه اومده اون لحظه همه چی رو فراموش کنه. من باید یه کار کنم اون همه چی رو فراموش کنه، همکارام باید یه کاری کنن همه چی رو اون مخاطب فراموش بکنه و باید به نظرم کلا با حال خوب ویدیو بگیریم. این میشه اون بخش جنس کار کردنه. بله. یکی از تبعاتی که این قضیه داره، یکی از خروجیاش این میشه که یه مخاطب گسترده‌ای تو رو میشناسن. داری بالاخره فعالیت رسانه‌ای میکنی دیگه، چهره رسانه‌ای هستی. موضوعی که وجود داشت این بودش که تو یکی از مسائل رعایت نشدن پرایوسیت به خاطر این شناخته شدنه که گاهی آزاردهنده است، خیلی از اوقات باعث خوشحالی هم هست دیگه. هر جایی میری آدما فیدبک خوب بهت میدن، میشناسنت، انرژی مثبت. خیلی کم پیش میاد انرژی منفی بشه، ولی نمیدونم آدما چرا به چیزای منفی بیشتر چیزای مثبت حس میکنم، دقت میکنن. مسئله بعدی که ما با هم مرور کردیم این بود که حالا توی 2 کانال مختلفت چه چیزی برای مخاطب جذاب بوده. توی کانال اول اینکه یک سری ایده هایی رو داری که جاهای دیگه نمیتونن باهاش مواجه بشن،
اینکه یه خط داستانی و روایی رو داری پیش میبری. توی کانال دوم که سرگرمیه، ماجرا این بوده که چالش‌های مختلفه، بعد آدم‌ها توقعی رو ندارن، در لحظه اتفاقاتی میفته که جذابیت داره و کامل براشون سرگرم کننده است. یکی دیگه از موضوعات هم گروهی بودن اون اتفاقیه که توی کانال سرگرمیت داره رخ میده. موضوع بعدی که با هم مرور کردیم ماجرای امنیت شغلی بود. درآمده بالا پایین میشه، یه وقت ممکنه بیان در مورد این صحبت کنن که ممکنه یوتیوب رفع فیلتر بشه کامل. شاید اصلا موقعی که این اپیزود بیاد این اتفاق افتاده باشه. ممکنه الان که دارن هی میگن تا آخر اسفند رفع فیلتر میشه تلگرام و یوتیوب دیگه، ما نمیدونیم. ممکنه امکانش از حالا شاید هم آر پی ام نیاد پایین، معلوم نیست چه اتفاقی. معلوم نیست آخه الان فکر کنم 30% مخاطبایی که میبینن یعنی داره ایرانی تشخیص میده. اصلا اونش برای من مسئله نیست. موضوع من اینه که چه چیزهایی نگرانی‌های توی هر کدوم این. از لحاظ شغلی ممکنه 1000 تا هست داشته باشه، درآمد دلاری داشته باشی، کاری که دوست داری، چون واقعا آدما شاید ندونن تولید محتوا درست سخته ولی واقعا لذت بخشه. یعنی وقتی خروجی ویدیو تو میبینی حالت آره واقعا خوش میگذره. یا مثلا بعد از اینکه ویدیو سخت گرفتی داری برمیگردی خونه خیلی حس خوبی داره. حالا تو فکر کن مثلا منتشرش هم بکنی، خوش شانس هم باشی، استقبال خوبی هم ازش بشه، باز اونجا هم ویدیو آخرمو همه دوست داشتن. حالا نمیدونم الان این ویدیو که ویدیو آخرم روتین یوتیوبرها رو انجام دادم. صرفا ویدیو کانسپتی نداشت که من توش خرج عجیب و غریبی بکنم، ولی ما صرفا خیلی از این بابت خوشحالم که ما میتونیم یه سری ویدیوها درست کنیم که از ترک دیوارم من کانتنت بکشم بیرون، بتونم از ترک دیوار ویدیو 8 دقیقه‌ای بکشم بیرون، یه ویدیو 10 دقیقه‌ای بکشم بیرون. و این کارو من مثلا از بچه‌هایی که باشون دارم ویدیو میگیرم دیدم که میتونن انجام بدن، خیلی حس خوبیه و مخاطب لذت میبره. اصلا مخاطب حتما دنبال این نیست که تو هزینه عجیب و غریبی کنی، دنبال حال خوبه، دنبال انرژی مثبت، دنبال اینه که مثل یه رفیق کنار تو باشه. اصلا یه اشاره‌ای کردی، الان منم بهتر کاملتر بگم. تو صحبتمون دقیقاً در مورد این صحبت کردیم. درست مخاطب صرفاً برای سرگرم شدن یا وقتش رو پر کردن یا یک تجربه نزدیک به تجربه‌ای که تو داری انجام میدی تجربه کردنش میاد تو رو دنبال میکنه، ولی اتفاقی که داره براش میفته اینه که یک ارتباط نزدیکی با تو پیدا میکنه، شبیه دوستش میشی. وقتی داره شبیهت میشن، اصلا از لفظات استفاده میکنن، از یه سری اکتات استفاده میکنن، از مدل سلام کردنت، مدل حرف زدنت. به نظر من خیلی چیز خوبیه دیگه، حس خوبیه این. جالبه. من یه سری سوالات کلی دارم، گفتم یه مروری روی گفتگو قبلمون داشته باشیم، میخوام این سوالا رو ازت بپرسم. اگر بخوای به کسایی که بچهای دهه 80 90 هستن و تو ذهنشون اینه که پاشن بیان وارد فعالیت تولید محتوا بشن، چند تا نکته بگی، چه چیزایی بهشون اشاره میکنی، یادآوری میکنی؟ چه چیزهایی هستش که تو خودت نمیدونستی الان متوجه شدی؟ کلا راه موفقیت یوتیوب و کلا حالا چه استریمر باشی چه یوتیوبر باشی، به نظر من کلا تو این فضا باید حال خودت خوب باشه. چی جوری میتونی حال خودتو خوب کنی؟ خودم اصلا رعایتش نمی‌کنم، یعنی یه تایم طولانی دنبال رعایت کردن این موضوعم، چون میدونم رعایتش کنم لول ویدیوهام 20 برابر بهتر میشه. یکی این که تغذیه درسته، اون فست فود میندازتت، اون سالاد حالتو خوب میکنه، اون قند زیادی که میخوری به همت میریزه، یه دوپامین فیک بهت میده میبرتت بالا، با کله میارتت با. این فقط هم برای محتوا سازا نیست، واسه همه دارم میگم. صرفا دیگه ورزش هست، من خودم ورزش نمیکنم، خیلی این میخوام برم انجام بدم. یه سری کارها هست هی میخوام انجام بدم نمیتونم انجام بدم، باید این چیزا رو پاره کنم انجامش بدم. این دوتا مهمه، این دوتا باعث میشه حالت خوب باشه. وقتی حالت خوب باشه میتونی ویدیو خوب بگیری. استمراری که شما خودت گفتی یکیش میشه، ایده خوب یکیش میشه، تکراری نبودن یکیش میشه. یه کسی دوست نداره بیاد فرشاد سایلنت 2 رو تو یوتیوب ببینه، سم اسنو مثلا 2 رو ببینه، یا کسای دیگه همون اون متمایز بودن رو دوست دارن. و اینکه حرف دیگران اصلا براتون مهم نباشه. من تو طول کارم آدمای مختلفی بودن که دوست داشتن منو کنسل کنن، دوست داشتن من نباشم تو مدیا، دوست داشتن من ویدیوم
10K هم باز خیلی حرفه، واقعا 10,000 تا ویو یعنی 10,000 نفر. حالا 10,000 تا ویو نمیشه 10,000 نفر چون یونیک ویور داره. اصلا شما بگو 10,000 تا ویو میشه 5,000 نفر. 5,000 نفر خیلی حرفه، ولی دوست نداشتم من حتی اون 5,000 تا ویدیو رو بخورم و پیشرفت من میدیدم که اونا حالشون خوب نیست. اصلا به حرف هیچ کسی نباید توجه بکنی، کارتو ادامه بدی. یه موقع‌هایی هم توجه باید کرد. یه سری حرفا مشخصه واسه چی زده میشه، واسه اینکه امید تو ازت بگیرن، روحیت رو بگیرن. یه سری هم نقد درسته، به اونا باید توجه. اگه مثلا 6 ماه ادامه دادی، دیدی یکی داره نقدت میکنه، تو به جایی نرسیدی، به حرفش باید گوش کنی و همین ادامه بدید. حتی تو بدترین وضعیتتون هم باید ویدیوتون رو بگیرید، چیزی که من خودم هنوز بعد از این همه مدت رعایتش نکردم. اگر واقعا مستمر ساخته بودم، من 150,000 تا مثلا 3 برابر چیزی که الان مثلا سابسکرایبر دارم و بیشتر میتونستم پیشرفت بکنم. بیشترین چیزی که تو این فعالیتی که داشتی به دست آوردی چی بوده؟ رفیقای خوبی که کنارم دارم. بزرگترین چیزی که از دست دادی؟ بزرگترین چیزی که از دست دادم رابطه‌ام با خانواده‌ام اونقدری که دوست دارم صمیمی نیست. چون میگم یه ذره چیز اجتماعی دارم، مثلا وقتی که پیش آدمای مختلفم، وقتی میام خونه دیگه مود اجتماعی بودنم تمام شده، میرم تو اتاق یه راست در میبندم. این چیزیه که خانواده رو اذیت میکنه. دوست ندارم اینجوری باشه. به نظرم بزرگترین چیزی که ازم گرفته میتونه رابطه با خانواده باشه که دارم اونم سعی میکنم درستش کنم. بزرگترین ترسایی که الان داری چیه؟ اینه که هیچ وقت شرایط ایران درست نشه. یعنی خیلی کلیه، مرتبط به فعالیتت اصلا چون نیست. تأثیر میذاره رو من. وقتی میبینم دوستم داره کار میکنه و 12 میلیون تومان درآمد داره و یه کفش میخره و 1/3 پول کار کرده ماهیانش میره و هیچ امیدی نداره، منم خوشیم لحظه ای دیگه. مثل همین دوپامین فیکه میمونه. 200 میلیون تومان درآمد مثلا من داشته باشم بیاد تو جیبم، بخوام با رفیقم وقت بگذرونم، ببینم اوکی نیست، تو خیابون دارم میرم میبینم یک ناراحت. هدف اصلی از تولید محتوا؟ هدف اصلی از تولید محتوا نمیخوام دروغ بگم، مثلا بگم حالا صرفا خندوندن مردم. کلا اولویت اصلی خودم و خانواده‌ام. مثلا مامانم میره وارد مغازه میشه بدون اینکه بپرسه این چنده، اون لباسه رو بخره. براش مهم نباشه این مثلا انقدر قیمتش. یا بابام حتی. تو صحبتات یه اشاره داشتی که الان اکثر دوستات همکارات هستن. بله. یعنی انقدر این فعالیت‌ها داره بهت حال خوب میده که حتی دوستی‌هات با همکاری‌هات در هم آمیخته شده. بله. و از اون ور یه اشاره هم کردی که یه گروهی دارید، با همکارات هم یه سری فعالیت‌های گروهی دارید. اونم به من بگو که قصه‌ش اصلا چیه؟ کلا خیلی قصه جالبی داره، بگم کامل. آره بگو. همه چی از تایمی که من خونه مجردی میگم گرفتم سقوطی شد، ولی خیلی چیزا بهم داد اون خونه. یعنی خیلی تجربه‌های مختلفی کردم وقتی اون خونه رو گرفتم. با مهدی پس اون موقع ویدیو درست می‌کردم، حالا حدودی رقابتم با هم می‌کردیم، با اینکه اون پس بود من فیفا بودم، ولی یه رقابت کوچیکی با هم داشتیم، یه وایب اینجوری بینمون بود. بعد دیگه مهدی اومد تهران، یه تایمایی از مازندران میومد تهران، با هم ویدیو توی زمین چمن میگرفتیم، مثلا چالش میذاشیم که به تیرک بیشتر بزنه مثلا، یا از کورنر گل بزنه. از این ویدیوها مثلا مهدی هر 2 هفته یه بار، هر 10 روز یه بار میومد تهران، یه ویدیو برای اون میگرفتیم، یه ویدیو برای من. حالا قبل از این ویدیوهای مهدی یا ما بین این ویدیوهای مهدی، من یه مافیا درست کردم تو یوتیوب به اسم مافیا با یوتیوبر استریمرها که یه قسمت هم بیشتر پخش نشد. اون موقع نه هیچ تجربه‌ای راجع به پروژه زدن داشتم، نه کسی رو خیلی میشناختم. 2 قسمت ضبط کردیم که صدای 2 قسمتش هم افتضاح بود. یعنی قسمت 2 خیلی افتضاح‌تر از قسمت 1 بود. دیگه قسمت 2 رو هم ندادم بالا. حالا چی شد؟ ما با سهیل هم آشنا شدیم. مهدی با سهیل صحبت با هم در ارتباط بودن تو این استا، که من دنبال پلیر واسه مافیام بودم. به مهدی گفتم میخوای بگم سهیل سولبا بیاد. من سهیل رو قبل از اون 1-2 بار تو این یوتیوب دیده بودم، با پدرش ریاکشن میرفت. بعد برام وایب اوکی ازش گرفته بودم، نه خیلی وایب خوبی گرفته نه خیلی وایب اوکی. گفتم بگو بیاد. سهیل اومد اونجا، با هم اون شبی که ویدیو گرفتیم رفیق شدیم، اومد خونم خوابید دیگه، با هم کلی حرف زدیم. بعد من فوتیجا رو می‌خواستم بریزم تو لپتاپم، اون شب کنارمون بود، کلی تعریف کرد
دیگه بعد مهدی هم از مازندران می اومد، ستایی با هم ویدیو فوتبالی میگرفتیم که بعد اسم گروهمون شد SMS. یه تشکرم میخوام بکنم از مهدی، یعنی از مهدی و سهیل. حالا در ادامه بچهای دیگرم میگم چون خیلی روند قشنگی داره این دوستی و رفاقتمون. من اون تایمی که تو اون خونه مجردی بودم حالم خیلی بد بود و بجز مامانم که پیگیرم بود، تنها کسی که پیگیرم بود و بهم پیام میداد و میگفت بلند شو و اینا، حالا یکی از بچه‌ای دیگه هم بود، محمد حسین MHS، هم ازش تشکر کنم، نگه خیلی هم محمد حسین دوستش دارم. بعد مهدی خیلی به من پیام میداد، زنگ میزد، میگفت حسام شروع بر، من رقیب میخوام، حسام بلند شو ویدیو خوب بساز، بزنیم دهنمو سرویس کنیم، باید ویدیوهای خوب بسازیم. که کمک هم کردن. ویوم اومده بود مثلا 10K و اینا، خیلی اومده بود پایین، مثلا ویوم 40-50K بود، 30K حداقل یه 30K 35K رو میخورد. که مهدی اومد دوباره روند ویدیوهای مقدار بهتر شد. بعد سهیل اومد، یه تشکرم بخوام از سهیل بکنم. سهیل اصلا باعث آشنایی من با بچهای استدیو شد. بچهای استدیو یعنی حالا بچه‌ای که اونور رفاقت داشتن، از رضا و امیر ایزد و دیگه نمیدونم علی زودیاک و محمد افشار و مانی و علی استورینا، همش به خاطر سهیل بود من آشنا شدم با اون بچه‌ها. و ما یعنی تا جایی که بتونیم هم کمک میکنیم که بتونیم ویدیو خوب بدیم بیرون، یعنی یک پروژه داشته باشیم، میریم آقا صدمون رو میذاریم، میگیم آقا در میاریم کارو و همه چی خیلی خوبه. تو طول مسیرم حالا راجع به چی صحبت کردی شما؟ راجع به این که من مثلا تو این 3-4 ماه تونستم به 20K ساب برسم. تو طول مسیر یه شخص دیگه وارد تیم ما شد به اسم فلیم حسین. همه رو گفتم، فرزادم اینجا خیلی فرزاد کمکم که بچه‌ها رو باید همه رو بگم چون واقعا دوستشون دارم. فرزاد خیلی کمکم کرد واقعا، یعنی ما تو ایده پردازی، تو این که بریم اینور، به من گواهینامه هنوز نگرفتم، باورت میشه شما؟ فرزاد منو میبره اینور. دمش گرم. اسم یه نفر دیگرم مونده، هادی هایروکس. دهن منو سرویس که منو هادی 20 بار اسمشو آوردی حاجی. تو طول ویدیو گفتم بودم تشکرم بکنم. سوال آخر ازت بپرسم، هیچ یادم نرفت. استرس بچه‌ها که چی هدف بعدی چیه؟ هدف بعدی کوتاه مدت یا بلند مدت؟ جفتشو بگو. کوتاه مدت یه ماشین میخوام بخرم، تو ذهنم بود. خیلی سراتو کوپه رو دوست دارم، تو ذهنم بود سراتو کوپه بخرم، ولی الان شرایط الان اونجوری خوب نیست. طولانی مدت هم اینه، گفتم خانوادم و عزیزترین آدمای زندگیم تو بهترین حالتی که میتونن زندگی بکنن. حالا بهترین حالت صرفا معنی اینو نمیده که توی برج تو الهیه مثلا 300 متر خونه، تو همون شرایط ولی بدون دغدغه فکری. و میشه آرزو هم کنم کلی. آرزو آخرم هم اینه حال همه خوب باشه دیگه، استرس چیزی رو نداشته باشه. امروز این کارو بکنم، فردا رو چیکار کنم، فردا رو این کارو بکنم، پس فردا رو چیکار کنم. حسام جون دمت گرم، قربونت مرسی به کوزیکورن اومدی، چسبید حسابی. قربونت برم عشقانی، متشکرم. بچه‌ها خدا خسته نباشی. همونطور که دارید می‌بینید یه کار تیمی و کلی آدم برایش زحمت کشیدن. ازتون می‌خوایم ما رو به کسایی که فکر می‌کنید دغدغه خلاقیت دارن، محتوایی که داریم تولید می‌کنیم براشون جذابه، پیشنهاد بدید. هر چقدر جامعه مخاطب ما بزرگتر بشه، قدرت رسانه‌ای بیشتری به دست میاریم و از اونجایی که هدفمون تبدیل شدن به پادکست بین‌المللی، این فرصت به ما میده تا بتونیم از چهره‌های غیر فارسی زبان هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.